در شهر بارسلونا هستیم، در کنار نماد اصلی این شهر لا ساگرادا فامیلیا که یکی از شاهکارهای معروف معماری دنیاست. ما 3 سال پیش یه سفر کردیم به اسپانیا، به بارسلونا، مادرید و مایورکا رفتیم. این دفعه ما فقط گذری اومدیم فرودگاه بارسلونا که از اینجا بریم کشور آندورا رو ببینیم، ولی گفتیم که واقعا نمیشه، واقعا حیفه که آدم اینقدر نزدیک باشه به این شاهکار معماری آنتونی گاودی و نیاد از نزدیک ببینتش و از زیبایی‌های این اثر حظ نکنه. به خاطر همین اومدیم وارد شهر شدیم و گذری داریم یه سری از جاهای بارسلونا رو می‌بینیم و با استفاده از فیلمایی که الان داریم می‌گیریم و فیلم و عکسایی که 3 سال پیش گرفتیم می‌خوایم یه ولاگ براتون تنظیم کنیم برای بارسلونا، مادرید و مایورکا. مادرید و مایورکا رو که این دفعه نمیریم، ولی یه سری از تصویرهای بارسلونا رو از این سفر استفاده میکنیم. بعدش میافتیم تو جاده، میریم سمت کشور نقلی آندورا بین اسپانیا و فرانسه که توی ولاگ بعد خواهید دید. اولین جایی که اومدیم ساحل بارسلونا است. یه جنبه از بارسلونا که دفعه قبلی وقت نشد تجربه کنیم ساحلشه. بارسلونا ساحل‌های خیلی معروفی داره. این یکی معروف ترینشه به اسم بارسلونیتا که قشنگ جنوب خود شهره و میخوایم بریم یه قدمی توش بزنیم. کلا تو ساحل‌های بارسلونا هر کدومشو بری همین جوریه، کاری ندارن به که لباس تنت هست یا نه، مخصوصا در بالا تن زنا خیلی راحتن دیگه. تازه نود بیچ هم داره، یعنی اینا تازه غیر نود بیچاشه. این نقطه‌ای که الان داریم توش راه میریم دقیقاً نقطه‌ای هست که 3 سال پیش اولین بار که نیکا وارد اروپا شد و منم بعد چندین سال وارد اروپا شدیم از زیر مترو در اومدیم و با این جمعیت و شلوغی باحال خیابون رامبلای بارسلونا روبرو شدیم و روح و زندگی اروپا زد تو صورتمون. آره خیلی برای من نوستالژیه، چون دقیقاً اولین باری که پامو توی اروپا گذاشتم کشور اسپانیا بود و دقیقاً
از فرودگاه با یه قطار اومدیم اینجا، همینجا از همین پله ها اومدیم بیرون و اولین جایی که من تو شهر دیدم اینجا بود. این قسمت اصلی شهر بارسلونا. و با چمدون رفتیم سمت هتلمون که دقیقاً تو همین نزدیکی همین خیابون. آره این وسط داشتیم لای این جمعیت همینجوری غیر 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 با چمدونامون راه میرفتیم. اون موقع هم اولین باری بود که من و نیکا یه سفر نسبتاً طولانی داشتیم با هم میرفتیم و هنوز عادت نداشت با کریان سفر کنه. یه ساک گنده برداشته بود آورده بود غیر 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 داشتیم با خودمون این وسط میرفتیم سمت هتل. از اینجا رفتیم رسیدیم به هتلمون که اسمش هتل گاودی بود، همنام معمار بزرگ بارسلونا که به زودی بیشتر راجبش حرف میزنیم. اونجا با مامان و بابای نیکا که زودتر از ما رسیده بودن ملاقات کردیم و رفتیم پشت بوم هتل رو ببینیم. از پشت بوم دید داشت به قصر گوئل که یکی از آثار آنتونی گاودیه و روی پشت بومش یه سری از طرح‌های گاودی رو میشد دید. شب رفتیم بیرون قدم بزنیم و برای شام رفتیم پلازا ریال، یعنی میدون اشرافی. غذای بارسلونایی گرفتیم خوردیم که سفرمون رو صحیح شروع کرده باشیم. بعدش مامان و بابا رفتن استراحت کنن. من و نیکا سعی کردیم بریم روی پشت بوم هتل دبلیو که منظره شهر رو ببینیم، ولی بعد از ساعت 11 راه نمیدادن. به جاش رفتیم سری زدیم به یه فر یا شهربازی موقت که توی راه دیده بودیم. داشتیم میرفتیم یه روفتاپ بار که از اون بالا بتونیم منظره خیلی قشنگ بارسلونا رو ببینیم، ولی چون متاسفانه پر بود راهمون ندادن. گفتیم ولی اینجا رو پیدا کردیم توی راه که بودیم، گفتیم حداقل برگردیم اینجا سوار این چرخ و فلک بشیم و از اون بالا ببینیم بالاخره میتونیم اون منظره که میخواستیم از شهر بارسلونا رو ببینیم. اینجا از این مسابقه‌های گاو وحشی سواری‌های خانوادگی داره. از این تکیه‌هاش توی یه سری بارهای آمریکا پیدا می‌کردیم ولی از این خانوادگی‌ها تا حالا ندیده بودیم. اینجا یه سری پله است که یه سری آدم اومدن همجوری فقط نشستن روش دارن آبجو میخورن و صحبت میکنن، مثل اینکه حالت پاتوق ماننده. صبح بارونی بارسلونایی همگی بخیر. این یه پارک وسط شهره. امروز دیگه صبح پا شدیم پیاده داریم تو شهر راه میریم و بریم چند تا از ساختمان‌های دیدنیش رو ببینیم. نم نم بارونش هم بسیار فضا رو لذت بخش‌تر کرده. اینجا کاسا باتیو یا بارسلوناست، یکی از 30 تا ساختمون منحصر به فرد جهان از لحاظ ساختار معماری و یکی از میراث‌های تاریخی یونسکو. این ساختمون توسط گروه گاودی طراحی شده. گاودی معمار خیلی معروف بارسلونا، کاتالانی بوده که خیلی از نمادهای بارسلونا توسط ایشون طراحی شده و هدایت شده و یکیش هم همون لاساگرا فامیلیا هست که اصلی‌ترین نماد شهر بارسلونا است. و حالا این کاسا باتیو به طور خاص توسط یکی از اساتیدی که زیر دست گاودی کار می‌کرده طراحی شده. نگاه کنید چقدر معماری بالکنای این ساختمون شبیه به
استخون صورت آدما درست شده و منو یاد فستیوال مردگان در مکزیک میندازه. اینجا کاسامیلا هست که یکی از شگفت‌انگیزترین ساختمان‌های دنیا است از لحاظ معماری. این هم شاهکار آنتونی گاودی هست که تقریبا تمام ساختمان‌های نمادین بارسلونا کار ایشون و دستیارانشون هست و میخوایم بریم داخلش رو ببینیم به چه شکلیه. پشت‌بوم کاسامیلا یکی از شگفت‌انگیزترین پشت‌بوم‌های دنیا هست. 4 عنصر آب، آتش، باد و زمین رو اینجا نمادگذاری کردن و تداعیاش اینجا وجود داره. این قسمت اولش عنصر آب هست و این ستون داره فرسایش زمین توسط آب رو ترسیم می‌کنه. شکل‌گیری ساختارهای مختلف توسط آب. این قسمتش عنصر آتیشه. اینجا امواج شعله‌ها رو این ستون میتونین ببینین. عنصر زمینش هست، شبیه کوه مثلا ساخته شده و اگه دقت کنین خیلی شبیه اون قسمت آبش هست که اون طرف دیدیم، ولی اون ور یکم حالت موجی داره، ولی یکی بیشتر شبیه کوهه. و همچنین از اینجا میتونیم چشم انداز لا ساگرادا فامیلیا رو ببینیم که معروفترین نماد اسپانیا هست. قسمت نماد عنصر هوا هست و به طرز هنرمندانه‌ای از طریق این ستون‌ها عنصر هوا رو ترسیم کردن. خدای ما رو باد نبره فقط خوبه. این ستونایی که می‌بینین شبیه جنگجوان، اینا مثلا محافظای این ساختمان هستن و دور تا دور همینجوری پیداشون می‌کنن. اتاق زیر شیربونیشه که کلن از قسمت روف قسمت سقف میریم سمت پایین. اینجا هم زیر شیربونی کاسامیلا هستش. همونطور که میبینید معماریش فوق‌العاده زیبا و قشنگه و یه ماکت کوچیک از این ساختمون رو هم اینجا گذاشتن که میتونید شگفتی معماری این ساختمون قشنگ رو ببینید. ستون کمانی شکل که می‌بینید 270 تا ازش اینجا وجود داره و اون پشت‌بوم زیبایی که دیدین رو نگه می‌دارن. و اینجا پر مارکت‌های مختلفه که نشون میده چجوری درست شده کلا این ساختمون و ارتفاعشون هم متفاوته که بتونن اون سقف مثلا موجی که مشاهده کردین رو درست کنن. یه سری نمونه‌هایی از طبیعت رو گذاشته که نشون بده که دقیقاً این ساختمون از چه چیزایی الهام گرفته. مثلا این همین کدوها رو می‌بینین که یکم شبیه اون گنبدهای بالای پشت بوم بود، یکم حالت این اسکلت‌ها رو داشت و گیاه و ذرت و کاج و اینجور چیزا. مثلا دقیقاً اشکالی که رو پشت بوم می‌بینیم خیلی از اشکال این گیاها الهام گرفته. شیربونیش هم که گفتیم کلی ستون کمانی شکل داره، الهام گرفته از ستون فقراته. این هم یه سری دیگه از عناصر طبیعی که اینجا ازش الهام گرفته شده. حتی از کندو اصل هم نگاه کن. این لاک پشته. آره. رسیدیم به پایین کاسامیلا. از اینجا میشه این پشت بومش که الان روش بودیم رو ببینید.
و اینا همش آپارتمانای کسایی هستن که اینجا زندگی میکردن اون زمان. کلا گرون بوده زندگی در اینجا، برای کسایی بوده که دوست داشتن تو قصر زندگی کنن ولی قصر خودشونو نمیتونستن داشته باشن. نشون میده این عناصر مختلف طبیعت رو همونطور که مشاهده میکنید خیلی شبش هم دیدنیه. پرسه زدن تو این خیابونای بارسلونا واقعا لذت بخشه. اینجا یکی از جاذبه های دیدنی بارسلونا هستش که بهش میگن خیابون لارامبلا و همینطور که میبینید وسط خیابون یه حالت پیاده روی بزرگ درست کردن و از این ور پیاده رو و اون ور پیاده رو هم ماشین رد میشه. خیابون الراواله، یه خیابون دیگه که ملت میان برای پیاده روی و یه پیاده روی بزرگ حالت پارک مانند این وسط خیابون درست شده و از این ور و اون ورش هم خیابونای ماشین رو هستش. اطراف این خیابون رستورانای پاکستانی و عرب و اینجور چیزا هم پیدا میشه. رستورانایی هم که نشیمن بیرون دارن که دیگه قشنگ خود سبک اروپاییه وسط بولوار الراوال بارسلونا. برای غذا امروز اومدیم یه رستوران ترکی به نام استانبول کباب. بعد از ناهار یه اوبر گرفتیم رفتیم سمت اسکله کشتی کروز که سوار بر پهناورترین کشتی کروز اون زمان بشید. کشتی که الان قرار سوارش بشی به اسم هارمونی آف دی سی. البته از اون موقع تا الان کشتی‌های بزرگتری هم افتتاح شدن ولی اون زمان پهناورترینش این بود. قرار بود 7 روز با این کشتی سفر کنیم و در نهایت برگردیم به بارسلونا. اما روز 4 توی شهر روم به خاطر یه سوء تفاهم از کشتی اخراجمون کردن که داستان کاملش رو توی یه ولاگ جدا قبلا گذاشته بودیم. 3 روز موندیم تو شهر روم و بعدش طبق برنامه برگشتیم به بارسلونا که بقیه شهر رو بگردیم که در ادامه میبینید. وقتی برگشتیم بارسلونا اولین کاری که صبح کردیم این بود که بریم سمت نماد اصلی شهر لا ساگرادا فامیلیا. اما این تصاویری که الان میبینید از سفر اخیرمون هست که داریم میریم به همون سمت. این دفعه پارک کردیم نزدیک لا ساگرادا فامیلیا. اینجا رو قبلا رفته بودیم ولی دوباره اومدیم گفتیم که حیفه دیگه میایم بارسلونا جاذبه اصلیشو نیایم ببینیم. آره البته داخلش وقت نمی‌کنیم بریم ولی اومدیم که از این شاهکار معماری و نماد بارسلونا حظشو ببریم قبل از اینکه ادامه بدیم. اومدیم مغازه یه سری نوشیدنی بگیریم و قیمت‌ها رو بهتون نشون بدیم. آره اینجا حداقل من یه آبجو بگیرم داشته باشم کنار این لا ساگرادا فامیلیا. یعنی آبجوش 1.69 همش هم به یوروه دیگه. یه سری آبجوهای بزرگش 1.24 یوروه و قیمت میوه‌جات رو ببینیم. گوجه‌اش کیلویی 1.49 با آمریکا بخوام مقایسه کنم که پوندی $1 حدوداً $1 $1.5 مثل اینکه اینجا ارزون تره. اونم از این گوجه خوبا.
دیگه عرضم به خدمتتون که یه سری گوجه‌های انواع دیگه هم داره. از این مشکی‌ها 3.29 پوندی. آووکادو کیلویی 5.49، همون هم قیمت‌های آمریکاست. کدو کیلویی 1.89. بازم فرق زیادی با آمریکا ندیدم تا الان. بریم گوشتاشو ببینیم. مرینت شده آماده برای پخت و پز، کیلویی 3.95، یعنی پوندی باز زیر $2. اینم توی آمریکا الان دیگه این قیمت خیلی کم پیدا میشه، ولی خوب بگردی هست. مغازه‌های مکزیکیه مثلا جای خاص. نگاه این گوشتای گاو قاچ شده آماده پخت و پز، تقریبا نیم کیلوش شده 7.5 یورو، که تو آمریکا الان هم یعنی یه پوندش شده 7.5 یورو، تقریبا $8. پس همون اینم باز تو آمریکا تقریبا همین قیمت الان. گوشتای قرمزش کلا به نظر میاد شبیه قیمتش آمریکا. اینجا نگاه کنین قیمتای چیپسش هم حتی خیلی ارزونه. بعد قیمتایی که آف میخوره رو ببینین، 70% آف خورده لیز. ما این لیزا رو هر کدوم دونه توی آمریکا میگیریم $3.5 تا حتی بالاتر. اینا الان غیر آف، اینایی که آف نخورده لیز $2 در حالی که ما $3.5 میگیریم. اصلا احساس میکنم خیلی نسبتاً به آمریکا قیمتا همیشه ارزان‌تره. گوشتایناش تقریبا همون بود. مرغش ارزان‌تر بود، گوشت قرمزش همون بود، ولی اینا چیپساش ارزان‌تره. سنتورینی که ما رفته بودیم اینا هر کدومشون الان اینجا $2، اونجا $4 یا $4.5 یورو بود. تازه اینجا اینایی که آف خورده هر کدوم شده 60 سنت، 86 سنت. خیلی باحاله، خیلی چیزاش هم جا خوره. این آبجو رو نگاه کن. الان آبجو رو اول گفتم مثلا هر کدوم 1.5 2 یورو اینا بود آبجوی انقدی. اینا 70% یهو تخفیف خورده، هر کدومش شده 50-60 سنت یورویی و خیلی خوبه دیگه. من دو تا گرفتم، بریم حالش رو ببریم. اینایی که من دوستش دارم شیر کاکائو خوشمزه هاش 70 سنت، میگم 70% آف خورده شده 45 سنت. من چیا برمیدارم، حسین چیا برمیدارم. تفاوت من و حسین. ساندویچمون هم گرفتیم که سر پای یه ساندویچ سلمون بزنیم و نخواد وقت صرف کنیم برای نهار. اینجا نوشته که کل مغازش کل چیزا 70% آف خورده. به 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 به، چشممون روشن شد به دیدار این شاهکار معماری. ببین همینجوری دارن ساخت و ساز میکنن، گند زدن به منظرش. متاسفانه دفعه پیش این پلاستیکا و این همه کانستراکشن دورش نبود. حالا نمیدونم، احتمالاً یه قسمتش ریزش کرده که این همه دورش دارن. بعید میدونم برای ریزش باشه، ولی این ساخت و ساز دیگه. گفته بودن تو حداقل 10-20 سال دیگه طول میکشه این تموم شه. ببینید خیلی جالبه، کل شخصیت معماری متفاوتی که بارسلونا داره نسبت به جاهای دیگه اروپا، همش کار هنرمند بزرگشون، معمار بزرگشون گاودیه. یعنی حتی این کیسه ها رو وقتی نگاه کنین که جاذبه‌های معماری مختلف بارسلونا رو گذاشته، اکثر اینا کارهای گاودیه. حالا بجز این فکر کنم موزه ملی بود، بقیه‌اش همش کارهای گاودیه. از لا ساگرادو فامیلیا گرفته تا کاسا میلا و این یارو سوسماره که تو پارک گوئل و یه ساختمون دیگه موزاییکی از آنتونی گاودی. کلا این معمار به شهر بارسلونا شخصیت داد. هرچی شخصیت متفاوت این شهر داره مربوط به آنتونی گاودیه و اینم که لا ساگرادو فامیلیا شاهکار اصلیشه. دفعه اینجا سوار این بارسلونا توریست باسا شدیم و اومدیم اینجا، رامون ندادن، گفتن باید نوبت بگیرین. بعد رفتیم دقیقاً پریدیم همینجا توریست باس رو گرفتیم و رفتیم.
که قبلا گفته بودیم ما این اتوبوس رو سوار شدیم و به شدت ناراضی بودیم همین صفش بود، چون باید کلی ساعتا وای می‌ایستادیم و سوار اتوبوس‌های مختلفشون خیلی وقتا هم دیر می‌اومدن. آره واقعا اصلا کار راحتی نیست، مخصوصا اگر که مثلا 3-4 نفر هستین این اتوبوس ها رو پیشنهاد نمی‌کنم، چون که از هر جایی به هر جایی که بخواید برین مثلا 10-15 یورو میدین، در صورتی که اینو باید نفری برای 2 روز نفری 60 یورو 50 یورو اینا باید پول بدین براش. بعد آخرش که حساب می‌کنی می‌بینی اگه همه رو اوبر گرفته بودین 3-4 تایی با هم از مقصد به مقصد دیگه رفته بودین براتون ارزان‌تر در میومدین، همه صف هم وای نمیستادین. تجربه خیلی باحالیه ها، یعنی آدم آخرش خاطرش براش جالبه ولی از نظر مالی و زمانی اصلاً به صرفه نیست. آره واسه همین دفعه پیشم که ما این اتوبوسا رو گرفته بودیم با مامان بابام به نتیجه رسیدیم که اصلا نمیارزه. این مدل خیابونا قشنگ خیلی عادیه توی بارسلونا که یه دونه خیابون پهنه، آدما وسطش میشینن غذا میخورن و این ور اون ورش مغازه و رستوران و ایناست. خیلی من اینو دوست دارم توی بارسلونا. نگاه اینا چه باحالن، نگاه کن نشستن این ور خیابون، همه رو به این برج دارن بستنی میخورن، همه فقط خیره شدن به لا ساگرادا فامیلیا. برگردیم به داستان 3 سال پیش. خلاصه این که سعی کردیم وارد کلیسا بشیم ولی گفتن باید از قبل بلیت بگیریم با ساعت مشخص. در نتیجه مجبور شدیم بلیت رو برای فردا بگیریم و وایسادیم تو صف اتوبوس توریستی که بریم سمت مقصد بعدی. بعد از کلی منتظر موندن توی صف و رد شدن 3 تا اتوبوس بالاخره بار 4م نوبت به ما رسید. سوار شدیم و رفتیم سمت مقصد بعدی، پارک گوئل، یکی دیگه از آثار هنرمند بزرگ گاودی. این پارک برای من یکی از جذاب‌ترین قسمت‌های بارسلونا بود. تا الان آثار آنتونیو گاودی رو تو ساختمونا می‌دیدیم، الان میتونستیم هنرهای الهام گرفته از طبیعتش رو توی خود طبیعت به وسعت یک باغ ببینیم. دلیل ساختن این پارک این بوده که این هنرمند دوست داشته ایده‌هاشو توی فضایی فراتر از معماری ساختمون ابراز کنه و در کنار پروژه‌های معماریش ریز به ریز این پارک رو طراحی میکنه. یه قسمت عظیمش از درختای نخل الهام گرفته، یه عالمه ستون سنگ و گلی که هم شبیه نخل مصنوعیه، هم شبیه مشعل، هم یادآور سازه‌های قبیله‌ای خیلی قدیمی. یه جا هست که این نخل‌های مصنوعی رو با نخل‌های واقعی روبروی هم قرار داده که تضاد و تشابهش رو برجسته کنه و یه قسمت دیگه ستون‌هایی با همین طرح سقفی بسیار زیبا رو بالا نگه داشتن و شده مثل یه جنگل نخل سرپوشیده.
یه بخش دیگه باغ هم هست که طرح‌های موزاییکی داره. پایین این دیواره‌های موزاییکی نمادین ترین اثر این پارک قرار داره. یه مارمولک موزاییکی که تو تمام سوغاتی فروشی‌های بارسلونا ماکت یا عکسشو می‌بینی. برگشتیم به ایستگاه اتوبوس توریستی بارسلونا و رفتیم مقصد بعدی، کوه تیبیدابو. اینجا یک کلیسای بزرگ قرار داره که شکل قصره و یکی از نقاط نمادین بارسلوناست و به کل شهر مشرفه و از اکثر نقاط شهر دیده میشه. برای رسیدن بهش یه دونه کابین ریلی سوار شدیم و اون بالا رسیدیم به کلیسای قلب مسیح که بالاش یه مجسمه عیسی مسیحه که از مجسمه مسیح در ریو دی ژانیرو الهام گرفته. داخل کلیسای تیبیدابو. پایین کلیسا یه شهر بازی قدیمیه که یکی از رایداش شبیه هلیکوپتره و با منظره‌ای که از شهر داره حس می‌کنی بر فراز شهر داری هلیکوپتر سواری می‌کنی. مقصد بعدیمون نوکمپ استادیوم تیم فوتبال بارسلونا بود. من با اون که طرفدار رئال مادرید بودم و دل خوشی از تیم بارسلونا نداشتم، دیدن استادیومش برام خیلی جالب بود. یکی توپش بادش هم خالی شده. مال چه سالیه؟ این مال سال 1920. اوه واو. چه ویژگی داره؟ این یکی مال چه سالیه؟ این یکی
1912 تا 27. این کفش یه بازیکنه. آره دیگه با این کفش بازی میکردن. ببین کفشه پاشون ایوه اینه ها. ببینم. میبینی قلبشو ببینه بلند دیگه. نشون میده که با این کفش فوتبال بازی میکردن تو عکس قدیمی. چه سالیه؟ 1910 تا 1920 با این کفش فوتبال بازی. همین دهه 1930 تا 40 با این کفش فوتبال بازی میکردن. 1960 1960 برنده توپ طلا شد. 3 سال پیشم با این کفش بازی میکردن. این پیرن مسی در سال 2009. حالا رسیدیم به قسمت رختکن و جکوزی تیم بارسلونا. قسمت خیلی نوستالژیک این استادیوم برام اونجاییش بود که از رختکن بازیکنای تیم وارد استادیوم می شدیم. چون همیشه وقتی می رفتم استادیوم به خصوص برای جام جهانی برزیل و روسیه از زاویه دید تماشاگرها ورود بازیکن‌ها به زمین رو تماشا می کردم. لحظه‌ای که تاپ تاپ قلب هممون شروع می شد و هزار فکر و خیال برای نتیجه بازی تو ذهنمون شروع می کرد به دویدن. حالا این بار میتونستیم از زاویه دید بازیکن‌ها لحظه ورود به زمین رو ببینیم. جنم قسمت گیف شاپه. طبقه پایین هم داره گیف شاپش. و الان داریم میریم طبقه پایین گیف شاپ بارسلونا استادیوم. با نمکه صندلی‌ها رو هم گذاشتن یه تیکه شبیه استادیوم درست کردن برای کسایی که منتظرن احتمالاً همسراشون خریدشون تموم شد. به پایان تور اتوبوسمون الان دیگه تاریک شده. داریم آخرین مسیرمونم طی می‌کنیم که بریم پیاده شیم برای شام. برای شام رفتیم رستوران دریایی اورتورنو که تبدیل شد به رستوران مورد علاقه من تو بارسلونا. تعجب کردیم که اینجا میتونستی لابستر کامل رو بگیری 15 یورو، در حالی که حتی تو ارزون ترین کشورهایی هم که ما بهش سفر کردیم این قیمت گیر نمیاد. اگر رفتین بارسلونا شدیداً به همتون پیشنهادش میکنم. بعد از شام از همونجا پیاده رفتیم تئاتر که نمایش رقص فلامینگو ببینیم. اسم تئاترش هست سیتی هال، ولی سیتی هال اصلی بارسلونا نیست. بریم با هم قسمت‌های از این نمایش رو ببینیم.
صبح روز بعد مستقیم رفتیم سراغ نماد اصلی بارسلونا، کلیسای جامع ساگرادا فامیلیا به معنای خانواده مقدس. این اثر بزرگترین شاهکار هنرمند بزرگ آنتونی گاودی به حساب میاد و حالا میخوایم بریم بیشتر با این هنر بزرگ آشنا بشیم. این کلیسا از سال 1882 ساختش شروع شده و هنوز بعد از بیش از 140 سال تمام نشده. خود گاودی هم از اول میدونسته که عمرش به تمام شدن پروژه قد نمیده و اونو اثری برای نسل‌های آینده میدونسته. جالبه بدونید خود آنتونی گاودی اوایل برنامه‌ریزی و ساختش هیچ نقشی توی پروژه نداشته. بعد از ساخته شدن سالن اصلی کلیسا، معمار پروژه استعفا میده و آنتونی گاودی ادامه کار رو به عهده میگیره. از همون ابتدا میاد سبک کار رو عوض میکنه و میبره سمت سبک طراحی منحصر به فرد خودش که الهام گرفتن از طبیعت بوده. از صدف گرفته تا میوه‌جات و امواج دریا که همه جای کلیسا به وضوح دیده میشه. در این حال نیت اولیه کلیسا که داشتن سبک گاتیک نوین بوده رو هم حفظ میکنه. گاودی معتقد بوده که توی طبیعت هیچ خط راستی وجود نداره، به خاطر همین تمام ستونها و جزئیات ساختماناش رو پرپیچ و خم طراحی میکرده. گاودی در 31 سالگی کار شروع میکنه و 43 سال بعد در سال 1926 فوت میکنه و زیر همین کلیسا خاکش میکنن. در اون زمان فقط 1/4 کلیسا تکمیل شده بوده. پیروان سبک گاودی با استفاده از طرح‌ها و ماکت‌ها کارش رو ادامه میدن. اما چند سال بعد در حین جنگ‌های داخلی اسپانیا بخش‌های عظیمی از کلیسا به همراه طرح‌ها و ماکت‌ها سوختن و تخریب شدن. 16 سال طول کشید تا قطعات باقی مونده از ماکت‌ها رو سرهم بزنن و به طرحی برسن که بتونن پروژه رو از سر بگیرن. پیش بینی شده که این پروژه بالاخره در سال 2026 تموم بشه. این کلیسا 18 تا برج نوک‌تیز داره که 12 تاش به نماد نمایندگان عیسی مسیح ساخته شدن، یکیش مریم مقدس و بلندترینش به شکل صلیب خواهد بود و نماینده عیسی مسیح. اون 4 برج بلند اطراف برج مسیح مجسمه های زیبایی از 4 حیوان به نماد 4 نویسنده انجیل هستن. شیر برای مارک نماد قدرت و شجاعت، گاو برای لوک نماد متانت و فروتنی، عقاب برای جان نماد بصیرت و وسعت نگرش و انسان برای ماتیو به نماد برترین موجود چون اون اولین نویسنده انجیل بوده. دور تا دور کلیسا هم طرح‌های مجسمه‌ای برجسته دیده میشه که هر کدومش داستان‌های مختلف انجیل رو به تصویر کشیده. یه چیزی که هنوز توی این ولاگ راجع بهش صحبت نکردیم اینه که بارسلونا توی ایالت کاتالونیای اسپانیا قرار داره که یه منطقه نیمه خودمختار و زبون خودشو داره، کاتالان، که با اسپانیایی فرق داره و همچنین پرچم خودشو هم داره. توی مقصد بعد بیشتر راجع به کاتالونیا، قرار گرفتنش تحت سلطه اسپانیا، جنبش‌های جدایی طلبی و کشمکش‌های تاریخی اسپانیا صحبت می‌کنیم. مقصد بعدیمون مونتجویک بود که یکی از مهمترین نقاط توی تاریخ کاتالونیا، بیشترم به خاطر اتفاقای وحشتناکی که اینجا افتاده. به زودی بیشتر باهاش آشنا میشید. با اتوبوس توریستی رسیدیم به ایستگاه مونتجویک و مسیر رسیدن به بالای کوه رو شروع کردیم. اولین چیزی که توی این مسیر میبینی پالاو ناسیونال یا قصر ملیه. این قصر باشکوه داستانی مشابه برج ایفل و اتمیوم بلژیک داره. اولش برای اکسپو یا نمایشگاه جهانی سال 1929 که توی بارسلونا برگزار شد ساخته شده بود و قرار بوده موقتی باشه، ولی به خاطر شکوه و محبوبیتی که داشته نگهش میدارن و تبدیلش میکنن به موزه هنر. از تراس این قصر منظره فوق‌العاده‌ای به شهر بارسلونا داریم و روبروی این قصر فواره معروف هست که محیط قصر رو زیباتر و محبوبتر کرده.
از کنارهای قصر ملی یه سری پله برقی هست که با استفاده ازشون هی طبقه طبقه رفتیم بالاتر تا برسیم به تلکابین مونجویک. سوار تلکابین شدیم و رفتیم بالا. وقتی میرسی بالا با قلعه مونجویک روبرو میشی و محو فضای سبز تزیینی اطرافش میشی. اسم این قلعه به معنی کوه یهودیه، ولی خود قلعه ربطی به یهودی‌ها نداره. اسمش از اونجایی میاد که این کوه قرنها فقط به عنوان قبرستان یهودی‌ها استفاده میشده و پس از سرکوب یهودی‌ها تو قرن 13 دیگه متروکه بوده تا اینکه تو قرن 17 اینجا یه قلعه نظامی میسازن و توپ و تانک میذارن که در برابر حمله‌های دریایی بتونه حفاظت کنه. بعدها همین قلعه برای سرکوب مردم خود بارسلونا تو جنگ‌های داخلی استفاده شده و ازش به عنوان زندان و محل اعدام هم استفاده شده، تا جایی که کلمه مونجویک تو زبان اسپانیایی با شکنجهگاه مترادف میشه. حالا داستان این جنگ‌های داخلی چی بوده؟ باید یه 500-600 سال برگردیم عقب و از اونجا شروع کنیم. یه زمانی این شبه جزیره ایبریا که اسپانیا و پرتغال کنونی توش هستن 5 تا پادشاهی متفاوت بوده که الان فقط پرتغالش جزو اسپانیا نیست و بقیه همه شدن اسپانیا. البته قبل از تشکیل این پادشاهی‌ها کل این شبه جزیره مدت‌ها دست مسلمونا بوده که از سمت شمال آفریقا اومده بودن که داستانش رو توی ولاگ بعدی بیشتر میشنوید. اما به تدریج پادشاهی‌های مسیحی اومدن قدرت رو از مسلمونا گرفتن و تا اواخر قرن 15 دیگه فقط یه قسمت کوچولو به اسم گرانادا دست مسلمونا بود. منطقه کاتالان زبان که بخش عمده‌اش همون کاتالونیای امروزی هست پادشاهی آراگون رو تشکیل داده بودن. از بین اینا کاستیای لئون بزرگترین پادشاهی رو داشته و این کشور میرسه به یه پرنسس به اسم ایزابلا. ایزابلا با شاهزاده آراگون به اسم فردیناند ازدواج میکنه و قلمروهاشون رو یکی میکنن و ادامه میدن به کشورگشایی. آخرین حکومت اسلامی رو از بین بردن، ناواره رو گرفتن و قلمروی اسپانیای امروزی شکل گرفت. اما مشکلات بین کاتالان ها و کاستیایی ها اونجا ختم نشد. اوایل قرن 18 سر جانشینی و قدرت کاتالان ها با اسپانیایی ها اختلاف نظر داشتن و اولین جنگ داخلی اونجا شروع شد. اسپانیایی ها پیروز شدن و از همون زمان شروع کردن به تلاش برای از بین بردن ملیگرایی کاتالان ها. از اون طرف کاتالان ها معتقد بودن که موقعیت تجاری قوی‌تر و اقتصاد بزرگتری دارن از بقیه اسپانیا و دارن مالیات بیش از حدی به دولت مرکزی میدن و جور بقیه رو میکشن. تا 200 سال بعد این کشمکش ها و استقلال طلبی کاتالان ها در ابعاد کوچکتر ادامه داشت و سرکوب میشد، تا اینکه تو سال 1931 پادشاهی اسپانیا لغو شد و احزاب مختلفی که توی اسپانیا شکل گرفته بودن یه جمهوری تشکیل دادن. نمایندگان کاتالونیا هم با این سیستم جمهوری کاملا موافق بودن و برای خودشون به عنوان یک حزب آزادی مناسبی توی سیستم جدید میدیدن. اما تنها 5 سال بعد یک جنگ داخلی وحشتناک ایجاد شد که در اون حزب ملیگراها و اصولگراها به رهبری ژنرال فرانکو جمهوری را از بین بردن و یک دیکتاتوری تشکیل دادن. کاتالونیا هم که از طرفداران سرسخت جمهوری بود، مردمش توی این جنگ آسیب زیادی دیدن و اون زمان بود که از همین قلعه برای سرکوب خود مردم بارسلونا استفاده میشد. بعد از اون جنگ داخلی فرانکو به مدت 36 سال دیکتاتوری ایجاد میکنه و وعده میده که پادشاهی رو توی کشور احیا میکنه. اما تا زمان مرگش کسی روی تخت ننشوند و خودش تمام قدرت رو داشت. توی این مدت به شدت تلاش میکرد که هویت و زبان کاتالان رو از بین ببره. پس از مرگ فرانکو، نوه شاه قبلی خوان کارلوس یک طبق انتخاب خود فرانکو به پادشاهی رسید. اما اون اومد کلاً سیستم رو عوض کرد، دیکتاتوری رو منحل کرد و سیستم پارلمانی رو بنا کرد و این شد که امروزه هنوز اسپانیا پادشاهی پارلمانی داره و قصر سلطنتیشو به زودی توی قسمت مادرید میبینید. اما نارضایتی کاتالان ها هنوز تمام نشده بود، چون همچنان خیلی ها معتقد بودن که اقتصاد اسپانیا روی دوش اوناست و اگه جدا بشن وضعیت خیلی بهتری خواهند داشت.
این شد که تو سال 2017 کلی تظاهرات و شلوغی ایجاد شد. یه رفراندوم برگزار کردن برای جدایی که دولت مرکزی باطل و غیرقانونی اعلامش کرد و کلی بزن شد تا دوباره شرایط آروم شد. ولی جالبه که بدونید توی همین چند سال ذهنیت‌ها خیلی عوض شده و امسال برای اولین بار نمایندگان جدایی طلب اصلا توی کاتالونیا و بارسلونا رأی نیاوردن و امروزه تخمین میزنن که فقط 30% مردم کاتالونیا هنوز طرفدار جدایی از اسپانیا هستن و بقیه دوست دارن به همین شکل باقی بمونه. برگشتیم که سوار اتوبوس توریستیمون بشیم و مسیر دایرویش رو به پایان برسونیم. از کنار میدون کلمبوس و یه سری جاذبه‌های دیگه عبور کردیم. از داخل اتوبوس دیدیمشون و دیگه پیاده نشدیم. مستقیم برگشتیم سمت خیابون معروف لارامبلا که بتونیم مارکت یا بازار معروفش هم ببینیم. ولی زمانی که رسیدیم تعطیل بود. اینجا یکی از بازارهای خیلی معروف بارسلونایی که دفعه پیش اومده بودیم، هر دوباری که اومدیم واردشیم بسته بود، ولی حالا بالاخره بعد از 3 سال اومدیم که این قسمتی که الان گپ شده بود توی اون برنامه بارسلونامون رو جبران کنیم. زعفرون 2 گرم 9 یورو. زیتونا رو داره هر کدوم از اون قیفا رو میده 2 یورو. مغازه مکزیکیه. برگردیم به داستان 3 سال پیش. وقتی نتونستیم وارد بازار بشیم، از همونجا توی کوچه پس کوچه های بارسلونا راه افتادیم و رفتیم سمت منطقه بورن و کلیسای قدیمی بارسلونا. پشت سرمون کلیسای سانتا ماریا است که دومین معروف‌ترین کلیسای شهر بارسلونا است. اینجا برخلاف اون یکی لا ساگرادا فامیلیا که نسبتاً جدیده و به عنوان گاتیک نوین شناخته میشه، این یکی نزدیکتر به قرون وسطا ساخته شده و حدوداً 500 سالشه و محله‌ای که توش قرار داره بهش میگن محله بورن که الان توشیم. خیلی محله زنده‌ایه تو بارسلونا. همه میان اینجا قدم میزنن، میشینن تو کافه ها غذا میخورن، از این نونا و شیرینی‌های خیابونی میخورن و کلاً خیلی وایب باحالی داره این قسمت از بارسلونا. دقیقاً دفعه قبلی که اومدیم توی این بار اینجا نشستیم و با مامان بابای نیکار غذا خوردیم و از منظره این کلیسا لذت بردیم و کلاً این فعالیت خیلی متداول و محبوبیه اینجا که یه جایی توی این کافه ها با منظره قشنگ بشینن
غذا بخورن و از فضا لذت ببرن. نگاه تو این کوچه پس کوچه ها که راه میری همینجوری منظره بالای این کلیسای معروف رو داری. از همین کلیسا پیاده رفتیم سمت آخرین مقصدمون تو بارسلونا، پارک سیوتادلیا. اینجا پارک سیوتادلای بارسلوناست. کلی مجسمه اجدهای خوشگل داره که دارن آب میریزن توی این حوض. اون بالا هم از این مجسمه ها داره، قشنگ سبک بارسلونایی. این پارک در قرن 19 ساخته شده و تا دهه‌ها تنها فضای سبز بارسلونا بوده. یه دونه پارک بزرگه، یه دریاچه کوچولو وسطش داره و دیگه بعدن شروع میکنن حسابی درختکاری و فضای سبز ایجاد میکنن، ولی تا مدت زیادی این پارک تنها فضای سبز بوده. از اینجا دیگه با عجله برگشتیم رفتیم ایربی‌ان‌بی مون، چون که باید هر دوتامون دورکاری میکردیم. مرخصیامون تموم شده بود و حالا دیگه وقت کار بود. این بود پایان داستان بارسلونای سال 2021 و روز بعدش رفتیم سمت مادرید. صبح رفتیم سمت مادرید و طرفای ظهر رسیدیم، ولی از اونجایی که هنوز برای تحویل گرفتن ایربی‌ان‌بیمون زود بود، تو یکی از نقاط مرکزی شهر به اسم پلاسا دلوس کاروس نشستیم تو یکی از رستوران‌های خیابونی و اختاپوس سفارش دادیم. اختاپوس‌های اسپانیا هم از همه جا خوشمزه تره. بالاخره کلید ایربی‌ان‌بیمون رو تحویل گرفتیم، وسایل رو بردیم گذاشتیم توی خونه و سریع زدیم بیرون که تا قبل از عصر بتونیم یه سری از جای مادرید رو ببینیم. اول از همه رفتیم سراغ قصر سلطنتی که روبروش هم معروف ترین کلیسای مادرید قرار داره. اسم این کلیسا هست سانتا ماریا لرئال دل المودنا و نکته جالبی که راجبش هست اینه که قرار بوده چند صد سال پیش ساخته بشه و هدف داشتن که بزرگترین کلیسای دنیا بشه، ولی انقدر که هدفشون بلند پروازانه بود که برنامه ریزیش سخت بود و هی دست کردن که تا قرن 19 هم شروع به ساخت نکردن و دیگه آخر اون هدف اولیه رو بیخیال شدن و اواخر قرن 19 هم که شروع به ساخت کردن و اواخر قرن 20 هم که تموم شد دیگه یک کلیسای نسبتاً معمولی شد، ولی همچنان معروف ترین کلیسای مادریده. بعدش رفتیم که وارد قصر سلطنتی بشیم و توی صف نسبتاً طولانی باید وای میستادیم، ولی چون که اون روز یه جشن خاصی بود توی اسپانیا، ورودی رو برای همه مجانی کرده بودن. بلیط‌های مجانیمون رو گرفتیم و وارد محوطه قصر شدیم.
برای روز اول دیگه فقط در همین حد وقت داشتیم، چون که عصر تا شب که میشد صبح تا عصر به وقت آمریکا بعد میرفتیم خونه و دورکاری میکردیم. من و نیکا نشستیم پای لپتاپامون و تا شب کار کردیم. این صف عظیم رو ببینید تا کجا میره، باورتون نمیشه. این صف خرید لاتریه. اینجا هم دارن یه سریا تو بازار سیاه میفروشنش، رفتن خریدن و دارن تو صف آدم گرونتر میفروشن که بقیه ترجیح بدن گرونتر بخرن تا اینکه تو صف وایسن. ببینید تو کجا میره این صفه. یعنی همه اینا اومدن یه بخش عظیمی از روزشون رو دارن میذارن که بلیت لاتری بخرن. یعنی احتمال بردش بیشتر از لاتریای دیگه است. روز دوممون رو در مادرید از پلازا میور به معنی میدون بزرگتر یا میدون اصلی شروع کردیم که یکی از جاهای شلوغ و باحال مادرید به حساب میاد و پر کافه و چیزای اینجوریه. کلن امروز صرف راه رفتن به قسمت‌های مختلف مرکز شهر مادرید کردیم. تعداد زیادی از جاذبه‌های مادرید نزدیک همن و میشه از یکی به یکی دیگه راه رفت و مقصد بعدیمون به سمت میدون خورشید یا قلب مادرید بود. میدون خورشید مادریده که بهش میگن قلب مادرید. سریال معروف مانی هایست یا خانه کاغذی تو مادرید پر شده و من و نیکا این وسط نیت کرده بودیم که لباس مانی هایست بگیریم و بریم نقاط مختلف مرتبط با این فیلم رو ببینیم و یه سری از صحنه‌هاشو بازسازی کنیم. یا همه با هم یا همه تنها، تو بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 میپریم از خواب یه شب مهتاب، ما که بیداریم تا فردا، آخرش زنجیر ظلم عالمگیر میشکنه با دستای ما. در ادامه مسیر مادرید گردیمون اول از همه رفتیم که این ماسکای مانی هایست رو گیر بیاریم و همچنین یه لباس قرمز برای من بخریم. نیکا هم که از قبل لباس قرمز پوشیده بود و دیگه ستمون کامل میشد. لباسامون که آماده شد از منطقه معروف گران ویا عبور کردیم که بریم سمت بانک مادرید، اولین مقصد مانی هایستیمون توی این ماجرا. خود منطقه گران ویا هم یکی از معروف ترین جاهای مادریده که همه حتما باید ببینن. کلی ساختمونای قرن 19 توش قرار داره و یکی از جاهاییه که از نظر معماری توی مادرید جلب توجه میکنه. اینجا تئاتر کوفیدیس الکاسر هست
الکسر به معنی قصره و خب چون شکل قصره این اسم گرفته و یکی از محبوب ترین سینما تئاترای مادریده. بالاخره رسیدیم به بانک مادرید که توی قسمت دوم مانی هایست، یعنی سیزن 3 تا 5 مثلا میان از اینجا دزدی میکنن، ولی جایی که فیلم پر شده اصلا کلن یه جای دیگه است که روز بعد میریم میبینیم. این قصر روبروی بانک مادرید هم اسمش قصر سیبلسه که یکی از چشم نوازترین نقطه های گرانویاست. تو سال 1907 ساخته شده و اولش به عنوان اداره پست ساخته شده بوده، ولی الان محل اجلاسای شهریه. فیلمامون از بانک مادرید گرفتیم و رفتیم سمت مقصد بعدیمون، پارک ال رتیرو که یه عالمه فواره داره و معروف به قصر شیشه ایش. توی مسیر از کنار این دروازه آلکالا رد شدیم که یکی از نقاط نمادین مادریده، به خاطر اینکه تو قرن 18 که ساخته شده دروازه ورود به مادرید از شهر آلکالا بوده. داریم باش خیلی زیباست، اصلا هم نمیترسه. پشت سرمون هم چیه؟ این قصر کریستالیه. این قصر کریستالی تو قرن 19 ساخته شده به عنوان گلخونه گیاهایی که از فیلیپین وارد میکردن. اون موقع فیلیپین مستعمره اسپانیا بوده. الان دیگه اینجا به عنوان نمایشگاه هنر استفاده میشه. اینجا حسین رو میبینی که اینه یه پلنگ رفته بالا از این قصر شیشه‌ای. بذار اون بالا چی کار میکنی؟ اینجا از شیشه میشه تمام این مجسمه‌های داخل و دید. بعد از گشت و گذارمون توی پارک ال رتیرو از یه سمت دیگه پارک خارج شدیم که نزدیکتر بود به مقصد بعدیمون، محل چاپ پول اسپانیا یا رویال میت. اینجا جاییه که مثلا توی مانی هایست اول میرن ازش دزدی میکنن، ولی باز دوباره اینجا هم جای اصلی فیلم برداری نیست و جای اصلیشو توی قسمت فردا میریم میبینیم. در نهایت برای رفع خستگی رفتیم توی یه کافه سرباز کنار این مجسمه دولمنده دالی نشستیم و بستنی و آبجو گرفتیم و خوردیم و بعدش دیگه ماجراهای امروز رو خاتمه دادیم و برگشتیم خونه که بتونیم کار کنیم.
صبح روز بعد من و نیکا دوتایی زدیم بیرون که به برنامه‌های روزمون برسیم و اول از همه رفتیم سراغ محل‌های فیلمبرداری سریال خانه کاغذی که دیروز ساختمونای اصلیشو دیده بودیم. حالا رفتیم جاهای شبیهشو که برای فیلمبرداری استفاده کرده بودن ببینیم. ضمناً مامان و بابای نیکا امروز برنامه خرید داشتن و دیگه برنامه‌شون از ما جدا شد. الان از مترو اومدیم بیرون و رسیدیم به این فواره. مثل انگار کلا مادرید شهر فواره است. خیلی فواره دوستان. جای این شهر پر فواره است. دقیقاً تو اون پارک رتیرو هم که رفته بودیم همینجوری همه جذابه‌هاش فواره‌های مختلف و شکل‌های مختلف بود. خیلی شهر فواره‌است مادرید. خب ما رسیدیم بالاخره به این ساختمونی که مانی هایست داخلش فیلمبرداری شده، اما چون ساختمون دولتی هستش و تحقیقات ملی انجام میدن توریستا رو اجازه نمیدن وارد شن و متاسفانه نتونستیم فیلم درست حسابی از داخل این ساختمون بگیریم. از پشت نردو داریم براتون می‌بینیم. آره اینجا شبیه اون محل چاپ پوله که تو کلیپ قبلی نشون دادیم. طرح ساختمونش خیلی شبیه، ولی اونجا به خاطر اینکه جلوش هم کوچه تنگ بود، همین که بالاخره تو محل چاپ پول نمیتونستن مدت زیادی فیلم برداری کنن، اومدن تو این ساختمون علوم تحقیقات ملی فیلم برداری کردن. منتها ما اومدیم اینجا کلیپ خودمون رو پر کنیم، راهمون ندادن و از پشت نرده ها در خدمتتون هستیم. میپریم از خواب یه شب ماهتاب، ما که بیداریم تا فردا. آخرش زنجیر ظلم عالمگیر میشکنه با دستای ما. برای سریع‌تر شدن نقل مکان از این اسکوترهای برقی کرایه کردیم و رفتیم مقصد بعدی، اداره حمل و نقل که به عنوان بانک مادرید ازش توی سریال استفاده شده بود. مقصد بعدیمون استادیوم تیم فوتبال رئال مادرید سانتیاگو برنابئو بود. استادیوم نیوکمپ بارسلونا رو که قبلا دیده بودیم، حالا نوبت رسید به رئال مادرید. البته باید اعتراف کنم که استادیوم بارسلونا قشنگتر بود، هرچند که استادیوم سانتیاگو برنابئو اخیراً بازسازی شده و میگن شده مدرن ترین استادیوم دنیا، ولی اون چیزی که ما دیدیم فرق داشت. اما برتری اصلی که این استادیوم نسبت به نیوکمپ داشت وجود 14 تا جام چمپیونز لیگ توش بود که من به عنوان یه رئالی طبعا بسیار خرسند بودم و الان اگه بری 14 تا شده 15 تا. مقصد آخرمون توی مادرید پارک اروپا بود که توش 18 تا از ساختارهای معروف کشورهای مختلف اروپا رو ماکت سازی کردن که بتونی در عرض چند ساعت یه طعمی از سفر به کلی از نقاط اروپا رو بچشی. بریم با هم این 18 تا ساختار رو ببینیم. اول از همه ماکت دروازه براندنبورگ آلمان رو میبینی که نقش دروازه اصلی پارک هم داره. این دروازه که سبک کلاسیک نوین داره یه زمانی نماد تقسیم برلین بود، اما الان نمادی از اتحاد آلمان و صلحه. به زودی اصلش رو توی ولاگ برلین نشون میدیم و کاملتر در موردش صحبت میکنیم. نزدیک همون دروازه دیوار برلین رو میبینیم که این یکی ماکت نیست، یه تیکه از دیوار اصلی برلین که زمانی شرق و غرب این شهر رو از هم جدا میکرد کندن آوردن گذاشتن اینجا.
بعدش تئاتر یونانی رو میبینیم که یه آمفی‌تئاتر باستانیه که اصلش توی آتنه و توی ولاگ اخیرمون از آتن نشونش داده بودیم. میدون اسپانیا یه میدون خیلی متداول اسپانیاییه که توی خیلی از شهرهای اسپانیا میدونی به اسم میدون اسپانیا وجود داره، ولی میگن اونی که اینجاست بیشتر از همه شبیه اونیه که توی شهر سویا ساختن. رسیدیم به ماکت پل برجی لندن که توی ولاگ قبلی اصلش رو نشون دادیم. این پل روزی 2-3 بار باز میشه که کشتی‌های بزرگ بتونه از زیرش رد بشه. مجسمه معروف پریدریایی کوپنهاگن دانمارک تو واقعیت هم تقریبا همین اندازه است. این یه دونه رو لازم نداشتن کوچیک‌تر از واقعیتش بسازن. جزو آثار خیلی معروفی است که معمولا وقتی توریستا میبیننش تو ذوقشون میخوره، چون جذابیت ظاهری زیادی نداره. حالا تو ولاگ دانمارکمون راجع به دلیل معروفیتش بیشتر صحبت میکنیم. یه قسمت دیگه از این دریاچه یه کشتی وایکینگ غرق شده رو میبینیم که ماکت یه سازه به خصوصی نیست، ولی به طور کلی ماکت سبک کشتی‌های وایکینگ اسکاندیناویه که در قدیم کشتیران‌های ماهر و غارتگرای حرفه‌ای بودن. اینجا فواره تروی روم رو می‌بینیم که یکی از نمادهای معروف شهر رومه و تو همین سفر 3 سال پیش قبل از اینکه بیایم اینجا تو شهر روم بهش سر زده بودیم. برج ایفل رو هم که همه میشناسین، نماد پاریسه و یکی از شناخته شده ترین سازه های جهان. این ماکتی که اینجا ازش ساختن اونقدری چشمگیر نبود. ماکت های خیلی باشکوه‌ترش رو توی لاس وگاس آمریکا و همچنین ماکائو معروف به لاس وگاس آسیا دیده بودیم. اینم 3 الهه برکت فرانسه، یکی از آثار معروف توی موزه لوور که 3 الهه یونانی رو به تصویر میکشه. همین جوری که تو پارک داری راه میری یه شهربازی کوچولو با کلی مجسمه های کارتونی بزرگ و کلبه های کارتونی میبینی که به جذابیت و حس خوب این پارک کمک میکنه. ماکت بعدی اتمیوم بلژیک بود که یه سازه عظیم به شکل کریستال اتم آهن که 165 میلیارد برابر بزرگش کرده باشی. برای نمایشگاه جهانی سال 1958 ساخته شده و به زودی تو ولاگ بروکسل کامل در موردش توضیح میدیم. نزدیک ماکت اتمیوم میدون اروپا قرار داره که ماکت جای خاصی نیست، ولی همه پرچم‌های مختلف اتحادیه اروپا رو دور تا دورش زدن با یه نقشه بزرگ اتحادیه اروپا کف زمینش. اینم ماکت مجسمه معروف حضرت داوود، اثر معروف مرمری میکلانژه. این مجسمه اصلش توی موزه فلورانسه و یک کپی دیگهش تو مرکز شهر فلورانس قرار داره، جایی که قبلا اصلیش قرار داشته. مانکن پیس علنا به معنی پسرک جیشوه، یه مجسمه برنز توی بلژیک که الکی معروف شده. اینو هم باز تو ولاگ بروکسل به زودی خواهید دید. آسیاب‌های بادی هلند جزو نمادهای شخصیتی هلند به حساب میان. در مورد این سازه ها هم به زودی توی ولاگ هلند بیشتر توضیح میدیم. پل ونگوگ هلند پلیه که در اصل به خاطر نقاشی‌های ونگوگ هنرمند هلندی معروف شده. قلعه بلم پرتغال یه قلعه قرن 16 توی لیسبون پرتغاله که برای دفاع از شهر ساخته شده بوده. از بین همه این سازه هایی که توی این پارک شبیه سازی شدن، تنها سازه‌ای که توی این سری ولاگ های اروپامون اصلشو نمیبینیم همینه. ما تا حالا پرتغال نرفتیم و توی این سفرم نگنجید،
اما خیلی خیلی مشتاقیم که هرچی زودتر به پرتغال هم سفر کنیم. و در نهایت رفتیم دروازه آلکالا که مال خود شهر مادریده و یکم پیشتر توی همین ولاگ دیدینش. این یکی دروازه آلکالا هست تو خود مادرید که همین دیروز اصلشو داشتیم از نزدیک میدیدیم. این دروازه رو در قرن 18 به عنوان یادبود ورود پرنسس اتریش به مادرید که به ازدواج شاهزاده اسپانیا در اون زمان در اومده بود ساختن و خب اینم که ماکتش. گشت و گذارمون توی پارک اروپا در مجموع 3 ساعتی طول کشید و بعدش با عجله قطار رو گرفتیم رفتیم سمت هتل که بشینیم و دورکاری کنیم و این بود پایان ماجرای ما در شهر مادرید، پایتخت اسپانیا. یکی دیگه از جاهای اسپانیا که تو سفر 2021 مون رفتیم جزیره مایورکا بود که در واقع یه سفر یه روزه بود، بخشی از برنامه کشتی کروزمون که قبلا راجع بهش صحبت کردیم. فوق‌العاده زیبا توی دریای مدیترانه است و بهترین زمان برای سفر کردن بهش اواخر بهار، اوایل تابستون یا درست بعد از تابستونه، ولی ما توی پاییز اومده بودیم و تجربهش یکم متفاوت بود. حالا بریم با هم دیگه ببینیم. صبح توی کشتی کروز از خواب بیدار شدیم، صبحونمون رو خوردیم، از کشتی کروز خارج شدیم، یه دونه تاکسی همونجا گرفتیم که ما رو ببره و در طول روز بگردونه که در زمانمون صرفه جویی کنیم. رانندمون اصالتا اهل دومینیکن ریپابلیک بود که سالها بود توی جزیره مایورکا زندگی میکرد. اینجا شهر وایدموسا هست تو جزیره مایورکا. جاذبه توریستیش بیشتر قدم زدن تو همین خیابوناییه که نسبتاً تغییر نکرده در سالها، صنعتی نشده و خب میشه فرهنگ و قدمت اسپانیا رو توشون مشاهده کرد. و یه چشمانداز بسیار زیبا هم داره به یه کوه سبز و ساختمان‌های قدیمی که میخوایم بریم ببینیم. چقدر منظره قشنگی داره اینور. آره. اینجا خیلی واضح میشه حالت بافت قدیمی این روستا رو دید، ساختمان‌های قدیمی. نمیه میره فروشی خوشگه، مغازه کوچولو موچولو نمازی. تپه‌ای که می‌بینین روش یه سری خونه ویلایی هست که احتمالاً یه سری پولدارا برای بازنشستگیشون اومدن اینجا و یکی از خونه ها همچین استخری داره اینجا با چنین منظره‌ای. ببینید که چقدر جالب با ارزون ترین مساله یه ساختاری ساختن که حسابی محکم و پایداره. تا هواکش هم گذاشتن. هواکش خوشگلی تا دیده بودی؟ قسمت سوغاتی‌های این محل. توی این کوچه آدم راه میره قشنگ حس میکنه در زمان سفر کرده. خیلی جالبه واقعا. یه چقدر 200 سال اومدیم عقب. مغازه‌هاش هم خیلی قشنگ و کوچولو نقلیه. مغازه‌هاش شبیه 200 سال پیش نیست داخلش. بیرونش خیلی حالت سفر در زمان داره. کاشی‌ها رو ببین، تو هر خونه یکی از این کاشی‌ها هست. خیلی خوشگله. اینم یه کاشی دیگه داره. سانتا کاتالینا، توماس، پرگوپر،
Nostalgious. سانتا کاتالینا توماس پرگوا پر نوستالژیا. چرا؟ نه اونم همینو نوشته بود. چقدر خوشگله این تیکه. سلام چطوری؟ Shalom Satori. Okay, how do you say in Spanish? Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? اینجا یه چشمانداز بسیار زیباست در جزیره مایورکا به اسم سافورادادا. میشه تا اون پایینم پیاده روی کرد و برگشت. یه رستوران هم پایین هست برای کسایی که با تور قایق میان. اینجا قلعه سان ماروک هست. لوئیس سالوادور ساختتش، یعنی ساختشو فرمانروایی کرده که یه شاهزاده بوده مال خانواده سلطنتی مجارستان و اتریش که از طریق اون ازدواج سلطنتی سالوادور به دنیا میاد و این قلعه رو توی جزیره مایورکا میسازه که بعدش میرسه به دستیارش و الان متعلق به نوش هست و اینجا هنوز به عنوان نوه دستیار در واقع. در واقع نوه دستیارش الان به ارث برده اینجا رو و اینجا رو به عنوان موزه و محلی برای عروسی استفاده میکنن. ایشون نوه صاحب سابق اینجا هستش و الان هم صاحب همین خونه هستش. سالوادور اینه میگه سالوادور خود این آقا بوده. خود اون شاهزاده است که صاحب اینجا بوده. چه منظره ای؟ خیلی منظره قشنگی داشته. این قسمت هم قسمت پذیرایی این قصر بوده. و منظره فوق‌العاده زیبا در بالکن این قصر. هنوز یه سریا میان اینجا برای عروسی گرفتن زیر این طاق با این منظره. اینجایی که اومدیم روستای دیا هستش که در شمال این جزیره قرار داره و همینطور که میبینید پر کوه و خیلی سرسبز و ساختمونا و معماریای خیلی قشنگی هم داره. بافت قدیمیشه کاملا تغییر نکرده توی این صدها سال. اینجا هم خیابونای این شهر دیا رو میبینیم. یه دونه میوه فروشی، ساختمونا، یه داروخونه کوچولو داره. این هم تصاویر زیبا از روستای دیا و سرسبز و بارونی است. اومدیم مرکز شهر پالما که مرکز جزیره مایورکا هم هسته. اینجا یه خیابونه به اسم پاس دل بورگ که میان برای پیاده روی
و سیاحت از این خیابون زیبا. چقدر ساختموناش معماریش قشنگه. آره کاملا حالت اسپانیایی داره. نگاه کنید توی این جزیره یه انتیکستون پرسپولیس که ایرانی هم پیدا کردیم. عتیق فروشی. اینجا رو ببین چه حبابی. ساختمان‌های رنگارنگش رو اینجا داریم می‌بینیم با یه فواره زیبا و این قصرهای تاریخی که الان می‌خوایم بریم ببینیم هم از اینجا مشخصه. بچه‌ها اینجا قصر سلطنتی المودینا هست و دقیقاً کنارش کلیسای جامع سانتا ماریا هست. اینا دو تا نقطه نمادین و تاریخی جزیره مایورکا هستن که میخوایم کامل راجع بهشون توضیح بدیم. حالا ببینید که این دوتا چقدر به هم نزدیکن ولی از لحاظ تاریخی تو دو تا زمان کاملا متفاوت تاریخ ساخته شدن. این قصر سلطنتی المودینا همونطور که از اسمش به نظر میاد زمان سلطه اعراب به اسپانیا ساخته شده بوده. کینگ جیمز اول که بهش میگن کینگ جیمز فاتح یکی از قدرتمندترین پادشاه‌های اسپانیا بوده، تاریخ اسپانیا بوده که این جزیره رو از مسلمان‌ها پس میگیره و پسر کینگ جیمز اول این قصر رو بازسازی میکنه و میکنه محل سکونت خودش در بخشی از سال. حالا اون کلیسای سانتا ماریا رو خود کینگ جیمز اول زمانی که این جزیره رو میگیره ساختش رو شروع میکنه ولی حدود 200 سال بعد ساختش تموم میشه. به خاطر همین خیلی باشکوه‌تر و مدرن‌تر هست به نظر میاد از این قصر سلطنتی. حالا بریم این کلیسای سانتا ماریا رو یکم از نزدیک‌تر ببینیم. این قصرهایی که تو زمان سلطه اعراب به اسپانیا ساخته شدن بهشون میگن الکسر تو اسپانیایی که همون القصر عربیه و این قلعه المودینا هم یکی از همون القصرها. حالا این طرف که سانتا ماریا رو میبینین خب معماری خیلی متفاوتی داره. به اینا میگن ساختارهای گاثیک. این یعنی این ساختمانایی که مثلا یکم ستونای نوک‌تیز دارن بهشون میگن گاثیک و دقیقاً کینگ جیمز اول هم خب نیت داشته که یه ساختمان گاثیک اینجا درست کنه. تو مثلا دوران قرون وسطای اسپانیا اینجور ساختمانا خیلی باب بوده. سوار کالسکه اسب شدیم شهر رو بگردیم. Llegaste a mí como una luz de primavera, con aire puro que libera mi corazón. میگه تمام این خیابون 100 سالشه و بیشتر از 100 سال. Lo que yo siento es verdadero amor por ti. Cada día tu amor me da felicidad y despierta cosas que nunca sentí jamás. Creo que nunca entenderás lo que siento por ti. Con aire puro que libera mi corazón. Llegaste a mí con amor libre y sincero.
Lo que yo siento es verdadero amor por ti. بخش دیگه از شهر پالما هست. یه دونه خونه برعکس گذاشتن که بهش میگن اسباب بیرون نگه داشتن شیطان. و اینجا هم خونه های رنگی رنگی رو میبینیم و اون قلعه هم از پشتش مشخصه. Entenderás lo que siento por ti. این هم یه خیابون خوشگل مشکل دیگه تو شهر پالما که داریم توش قدم میزنیم. الان دیگه عصر این رستوران ها مثل این که باز نیستن. Lo que siento por ti. دیوار این ساختمون رو ببینید. شبیه کیک اسفنجیه. چقدر مغازه ها زود میبندن توی این جدیده. آره ساعت 5 همه جا بستن دیگه. اینجا یه بازار بود، ما الان اومدیم ببینیم که تعطیل. هم بیرون، هم مغازهای بیرون، هم مغازهای داخل بازار، همه بستن. از این زاویه هم این خیابون پالما رو مشاهده کنین با ساختمونای رنگارنگ توش. این هم یه دونه باره و این طرفش هم یه رستورانه که الان آدم ها دارن توش غذا میخورن و اونجا هم این پارک هست که توش یه دونه قلعه وجود داره. اینجا اسمش هست پارک فیخینا و کنارش هم این ساختمان قلعه مانند هست که موزه هنره. Lo que siento por ti. Lo que siento por ti. اسکله شهر پالما همطور که می‌بینید کلی قایق‌های تفریحی خوشگل کوچیک وجود داره و حتی این یکی روش جکوزی داره. مردم دارن اینجا ریلکس میکنن و از این طرف هم میتونید تمام ساختمون‌های قشنگ و تاریخی این شهر رو ببینید. اونم همون ساختمان‌های تاریخیش که نماد این شهر هست. قصر سلطنتی المدینا و کلیسای جامع سانتا ماریا. شاید بشه گفت بیشترین چیزی که مایورکا بهش معروفه ساحلای فوق‌العاده زیبا و رویاییشه که ما توی این سفر نه فصلش بود نه وقتشو داشتیم که ببینیم، ولی خواستیم اینجا 2 از معروفترین ساحلاشو بهتون معرفی کنیم و قسمت‌های از این ساحلا رو که از جای دیگه برداشتیم بهتون نشون بدیم که ببینین توی جزیره مایورکا چه خبره. ¿Cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Dame tu amor, dame tu amor, dame tu amor, tu amor, tu amor. Dame tu amor, dame tu amor, dame tu amor, tu amor, tu amor.
baby. Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca. اینم از پایان ولاگ اسپانیا که ترکیبی بود از سفر امسالمون و سفر 3 سال پیشمون. حالا دیگه از اینجا به بعد کلن توی سال جدید هستیم. از سمت بارسلونا میریم به سمت آندورا که توی ولاگ بعدی خواهید دید و یه قسمت دیگه اسپانیا که سمت جنوبش و مالاگا باشه رو هم توی ولاگ بعد از اون خواهید دید. با ما همراه باشید برای ماجراهای بعدی.